ایول ماه عسل آخه کی بعد از 2 ماه ازدواج میره ماه عسل؟ ما میریم خانوم، ما میریم. آره واقعا؟ هیچ وقت حرفشو پیش نکشیدی. سورپرایز. کی باید بریم؟ 3 روز بعد پروازمون ساعت 6 عصر. آماده باش. پرواز؟ یعنی با هواپیما میری؟ چرا؟ مگه تا حالا با هواپیما سفر نکردی؟ نه خیر، منظورم اینه که تا حالا همچین سفری پیش نیومده بود. پیش خودمون بمونه. منم اولین بارم دارم میرم. از خوشی پرواز کردم وقتی گفتن با هواپیما میشه شمال رفت. قراره بریم شمال؟ در ضمن خریدم باید بریم. برای خرید اینا پول ندارم، واقعا ببخشید. ولی من که پول دارم. واقعا؟ پس حلی. الان که کراشی گرمه اونجا حتما سرده مگه نه؟ من از همین الان سردم شد. هی باید الان سردم شد. پس یه کاری کن. این بلیطا رو بگیر. منم میرم مغازه و زود برم. حداقل دهنتو به شوربو میدی. معذرت میخوام، هم از طرف خودم هم از طرف کمال. من نخواستم که ازم عذرخواهی کنی. همش تقصیر خودمه. من با یه آدمی ازدواج کردم که زن اولش اذیتش کرده و رفته. حالا داره منو با اون مقایسه میکنه و توی من به جز عیب چیز دیگه ای رو نمیبینه. اینطوری نیست. دقیقاً همینطوره. معذرت خواستم دیگه. و اگه من نبخشم چی؟ منم راهشو بلدم. دل شکستنم بلدی. چرا فکر میکنم میخوای دعوا رو بندازی؟ اره؟ کاملا درست فکر میکنی، چون ناراحتی توی صورتمو نمیتونی ببینی. ولی صورتت داره میگه که آروم شدی. به هیچ وجه. بعضی چیزا به دست آوردنش یکم طول میکشه، بعضی چیزام نه. تو خیلی خوب تونستی به دستم بیاری. اشتباهاتم و پای نفهمیم بذار و ازشون بگذر فاطمه. ازت ممنون میشم. و دل من که شکست چی؟ همین دیشب یکی ادعای عشقو داشت. آدمایی که عاشقن گذشتم دارن.